من به انتهای رج 36 رسیدم. میام یه تک زنجیرم رو میزنم، میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. میخوام رج 37 رو شروع بکنم. رج 37 از پایه دوم باید شروع کنم. پس میام اینجا یک بسته دیگه میزنم و 1 2 3 زنجیره. این اولین پایه. میرم 2 تا پایه بعد رو هم میبافم. در واقع از 4 تا پایه 3 تا پایه بافتم. 2 دور نخل روی قلاب. میام از پایه اولی که نبافتم به این شکل میگیرم، میارم بیرون و به این حالت میبافمش. این میشه اولی. دوباره میام یک زنجیره میزنم، میام روی بعدی هم به این شکل میام از روی پایه اول نه پایه دوم 1 2 و 3 1 2 2 دور نخل روی قلاب. میام از پایه اول به این شکل میگیرم و میبافم دونه دونه پایه رو. دوباره یک زنجیره میزنم، میام روی 4 پایه بعدی. 4 پایه بلند بعدی اولی رو نمیبافم، میام روی دومی، سومی و چهارمی. دوباره 2 دور نخل روی قلاب. میام از اینجا به این شکل پایه اول رو میگیرم و به این حالت میبافم. ببینید کار رو. دوباره یک زنجیره میزنم، میرم روی 4 تای بعدی به این شکل. 4 تای بعدی میام دوباره، یعنی تا آخر رج به همین شکل باید بافته بشه. فقط اینکه تعداد این پایه های به این شکلمون به 120 تا میرسه. ببینید به این شکل. دوباره یک زنجیره میزنم، دوباره میرم روی 4 تای بعدی به این شکل. کار رو تا انتها انجام میدم. پس از اینها باید 120 تا داشته باشیم. خب به انتهای رج 37 رسیدم. میام به سومین زنجیره بستم رو میزنم. چون میخوام این قسمت رو اول ببافم و بعد این 3 تا رو، پس برای این قسمت بعد از زدن زنجیره و بست سومین زنجیره میام از اینجا به این شکل میگیرم و دونم رو میارم از این وسط بیرون و یک زنجیره میزنم. 2 دور نخل روی قلاب. میام اول روی این قسمتی که دبل بافتم، میام این قسمت رو میبافم. حالا میام روی این 3 تا میبافم. پس میام اولی و بعد میتونین باز کنید ببینید. میام روی دومی و بعد ببینید اینجا رو. این میشه سومی. به این شکل اولیش شکل گرفت. تک زنجیرم رو میزنم، میام حالا روی این قسمت. میام اول این آخری از این 4 تا آخری رو میبافم به صورت دبل. ببینید حالا 3 تا پایه دارم. میام اول به این شکل میتونید نگه دارید. اینجا الان اولین پایه، دومین پایه و سومین پایه. ببینید به این شکل. از این هم باید 120 تا داشته باشیم. دوباره یه تک زنجیره میزنم، 2 دور نخل روی قلاب. میام اول روی این قسمت پایه رو که بافتم، حالا باید روی این 3 تا ببافم. میام
اولین پایه، دومین پایه و سومین پایه. دوباره یک زنجیره میزنم، دو دور نخ روی قلاب، میام روی پایه دوبلی که بافته بودم روی چهارمی، حالا میرم سه تا رو میبافم، میام به این شکل پایه اول، پایه دوم و پایه سوم. دوباره یک زنجیره و تا انتها به همین شکل ادامه پیدا میکنه. به انتهای رج 38 رسیدم، میام به اولین پایه، به این شکل بست میزنم. رج 39 رو میخوام شروع بکنم. در رج 39 روی 4 تا پایه بلند میبافم، یعنی 1 2 3. این اولین پایه، 2 3 و 4. در واقع داریم اینجا رو میبافیم. میام یک زنجیره میزنم، میرم روی 4 پایه بعدی، 1 2 3 و 4. دوباره یک زنجیره میزنم، میام این قسمت، 1 2 3 و 4. به همین ترتیب تا انتهای رج 39 میبافم. خب ببینید من به انتهای رج رسیدم، رج 39. الان ما اینجا رو اجرا کردیم، حالا میخوایم این قسمت رو ببافیم و بعد این قسمت رو، یعنی در واقع این که رج 39 هست، رج 40 میشه این قسمت، رج 41 هم میشه این قسمت. پس ما الان رج 40 این قسمت رو میبافیم. شما به هر مقداری که خواستید این قسمت رو هم میتونید اضافه بکنید، یعنی از اینجا که الان این پایه بلند و 4 تا پایه بلند رو بافتیم و تک زنجیره، این قسمت رو به اضافه این پایه بلند دوبلی که بافتیم و اینجا پایه دوبل بعدی در رج بعد. دوباره باز اگه خواستید بزرگترش بکنید، حالا من که دارم دوباره این رو تکرار میکنم، شما خواستید بیشتر تکرار بکنید، این 3 رج رو همینطور ادامه بدید، یعنی رج 37 38 و رج 36 37 38، چون 39 که دوباره تکراره. الان رج 40 به این شکل میشه. میام روی، بعد از زدن تک زنجیره، میام روی پایه سوم، بستم رو باید بزنم. دوباره باید بیایم این دفعه روی پایه دوم ببافیم. پس میام به این شکل، 3 تا زنجیره، 3 تا پایه بلند بعدی رو میبافیم، 2 دور نخ روی قلاب، میام از این قسمت پایه اول رو میگیرم، پایه‌ای که نگه داشته بودیم و نبافته بودیم به این شکل میبافم. پس این از رج 40. دوباره میام یک زنجیره میزنم. حالا شما اگر احساس کردید که کارتون داره جمع میشه، به جای یه دونه تک زنجیره 2 تا تک زنجیره بزنید. حالا برای من یه دونه کافیه. میام یه دونه تک زنجیره، میام روی پایه اول رو کاری ندارم، رو پایه دوم، پایه سوم و پایه چهارم، 2 دور نخ روی قلاب، میام از این قسمت پایه اول رو میگیرم و میبافم. دوباره میام یک زنجیره میزنم، باز از بین این 4 تا میام رو پایه دوم. در واقع من الان این قسمت رو که دارم میبافم تکرار رج هستش، یعنی شما دارید این قسمت رو تکرار میکنید. من
2 تا از این مدل دارم میندازم. شما میگم اگه خواستید کارتون رو بزرگتر کنید بیشتر میتونید این کار رو انجام بدید. دوباره 1 زنجیره و تکرار. پس این هم از رج 40. رج 41 دوباره این قسمت تکرار میشه، پایه بلند دبلی که بافتیم اینجا رو. به انتهای رج 40 میرسم. میخوام رج 41 رو شروع کنم، یعنی در واقع این قسمت رو میخوام ببافم. میام به 3مین زنجیره بستم رو میزنم بعد از زدن تک زنجیرم. حالا دوباره این نخ رو میکشم میارم از اینجا، چون میخوام اول پایه 4 رو ببافم. تک زنجیرم رو میزنم، 2 دور نخ روی قلاب. در واقع دقیقا همینه، منتها من دوباره دارم آموزشش رو بهتون میدم. اگه دوباره نگاه کنید همین کار تکرار میشه. میام رو پایه اول حالا میبافم، بعد میرم روی پایه دوم و بعد میرم روی پایه سوم. یه تک زنجیره که گفتم میتونید 2 تا بزنید اگر احساس کردید داره تنگ میشه و داره جمع میشه. دوباره میام 2 دور نخ روی قلاب، میام اینجا روی پایه 4م، دوباره پایه دوبلم رو میبافم. میام از اینجا روی پایه اول یه پایه بعدی یه پایه و بعدی هم یک پایه. دوباره 1 زنجیره میزنم، 2 دور نخ روی قلاب، میام این قسمت پایه آخر رو میبافم. از این 4 تا پایه 4م حالا میرم پایه اول، پایه دوم و پایه سوم. دوباره 1 زنجیره و تا انتها به همین شکل ادامه پیدا میکنه و کار به این شکل میشه. خب ببینید رج 42 رو من به این شکل بافتم، چون دیگه توضیحش رو داده بودم این قسمت، اینجا ادامه دادم. پس رج 42 با 4 تا پایه بلند تک زنجیره 4 تا پایه بلند میبافم. و اینکه الان میخوام رج 43 رو شروع کنم. باز بهتون گفتم اگر شما میخواید این بافت رو ادامه بدید میتونید بافتتون رو بزرگتر بکنید، ادامه بدید، از رج بیشتری استفاده بکنید. ببخشید من یکم سرما خوردم. برای رج 43 میام داخل این تک زنجیره بعد از زدن بسته اینجا. پس در رج 43 میام اینجا 1 پایه کوتاه میبافم، 3 تا زنجیره میزنم، میرم داخل تک زنجیره بعدی و 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. 3 تا زنجیره میزنم، 2 و 3 و دوباره 3 تا پایه بلند دیگه میبافم. 1 2 و 3. میام دوباره 3 تا زنجیره میزنم. پس فاصله هامون 3 زنجیره است. میرم تو فضای تک زنجیره بعدی و 1 پایه کوتاه. دوباره 1 2 3 تا زنجیره فاصله، میرم توی زنجیره بعدی و شروع میکنم به بافتن 3 تا پایه بلند، 3 زنجیره، 1 2 3 و دوباره داخل همون تک زنجیره 3 پایه بلند دیگه. به این شکل تا انتهای رج بافته میشه. پس رج 43 به این شکل هستش. خب به انتهای رج 43 میرسم، میام 3 تا زنجیره میزنم و میام به این پایه کوتاه بستم رو میزنم. برای رج 44 ما باید بیایم روی این قسمت پایه بلند. پس روی این 3 تا زنجیره برای اینکه برسم به اون پایه بلند اولم میام روی این 3 تا زنجیره روی هر کدوم 1 بست میزنم. میرسم به این قسمت، میام بستم رو میزنم و 3 تا زنجیره معادل 1 پایه بلند. میام روی هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. میام داخل این فضای 3 زنجیرمون میام 1 2
3 پایه بلند میزنم، دوباره 2 تا زنجیره این بار و 3 پایه بلند داخل همون فضای زنجیرم. به این شکل. حالا میام 3 تا پایه بلندم رو میبافم. 1 2 و 3. کار به این شکل میشه. میام 1 2 تا زنجیره میزنم، این قسمت رو رها میکنم، میام دوباره روی این قسمت میام 3 پایه اول رو میبافم. 1 2 و 3. داخل این فضا 1 پایه بلند، 2 پایه بلند، 3 پایه بلند، 2 تا زنجیره میزنم و دوباره 3 پایه بلند میبافم. حالا روی این 3 تا پایه بلند هر کدوم 1 پایه بلند میبافم. به این شکل. میام فاصله 2 تا زنجیره این قسمت رو رد میکنم، دوباره میام میرسم این قسمت و همین شکل تا انتهای کار میبافم. خب من تا انتهای رج 44 بافتم، به انتهای کار رسیدم. 2 تا زنجیره میزنم، میام به 3مین زنجیره بستم رو میزنم. رج 45 که آخرین دیگه رج ما هست و کار تموم میشه، ما باید بریم ما بین این پایه های بلند پایه کوتاه بزنیم. یعنی میام اینجا اولین پایه کوتاه، 1 میام ما بین اینا 2 3 4 و 5. به این شکل 5 تا پایه کوتاه میزنم. میام داخل این فضای 2 زنجیره 2 تا پایه کوتاه میزنم. حالا میخوام پیکوت ببافم. 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت یکی شدن رو میگیرم و 1 بس میزنم. دوباره میام این قسمت 2 تا پایه کوتاه میبافم. به این شکل. دوباره میام ما بین اینا، ما بین پایه های بلند و پایه کوتاه 2 3 4 و 5. ببینید کار به این شکل در میاد. میام این قسمت 1 پایه کوتاه میبافم. پس فاصله 2 تا زنجیره 1 پایه کوتاه شد. دوباره میام ما بین این پایه های بلند 1 پایه، 2 پایه، 3 پایه، 4 و 5 پایه کوتاه میزنم. میام تو فضای 2 زنجیره 2 پایه کوتاه، 1 2 3 زنجیره که پیکوت بزنم، از این یکی شدن میگیرم و پیکوتم رو به این شکل میزنم. دوباره همین داخل 2 تا پایه کوتاه دیگه میبافم. دوباره میام این قسمت ما بین پایه های بلند 1 پایه کوتاه، 2 پایه کوتاه، 3 4 و 5 و این قسمت 1 پایه کوتاه. به این ترتیب تا انتهای رج میبافم.